اولین روز از ترم تابستونیه و منطقاً درس خوندن توی تابستون سخت‌تر از پاییز و زمستونه. پس برای حفظ روحیه بریم که از خونه بزنیم بیرون. اول یه کوچولو پیاده روی کردیم و جاتون خالی. هوای بعد از بارون بود و بوی خاک قشنگ حالتو خوب می‌کرد. بعد از اون دو رو شروع کردم و از خونمون تا شکوفه‌های کلاس دویدم. حالا شاید بپرسی این درخت ژاپنی توی کانادا چیکار می‌کنن؟ قضیه از این قراره که سال 1959 دولت ژاپن 2000 نهال ساکورا رو به کانادا هدیه میده برای قدردانی و تشکر از مهمون نوازی کانادایی‌ها نسبت به ژاپنیا بعد از جنگ جهانی دوم. خلاصه عکس و فیلممو گرفتم و راهی خرید شدم واسه شام. بین راه چشم به این دوچرخه ها افتاد و تصمیم گرفتم به جای اینکه پیاده برم یه دونه از این دوچرخه ها رو بردارم که هزینه‌اش حدوداً هر دقیقه 10 سنته و برای من که مسیرم 13 دقیقه بود قیمتش شد $2.50. خلاصه دوچرخه رو پارک کردم و خریدا رو انجام دادم چون شام پیتزا داشتیم و اینم از نتیجهش. خیلی خوشمزه است. به خاطر نونش فرق داره، انگار مثلا تاکو داری میخوریم. آره یه چیز متفاوتیه. خیلی خوشمزه است. همین دیگه، فالو کن، فردا میبینمت.